سلام سعید جون، چطوری؟ سلام احمد جون، مرد پر انرژی. قربانه. یه سوال جان 2010 آزارا دیشب نه که میدونم، حالا برای مخاطبا بگو، به جای 535 چرا 1040 ریختی؟ خب ماشین نزدیک به 200,000 تا کار کرده بود، از اولش درچه ریخته بود و اگه من میومدم پنچر میریختم یه صدا اضافی توی موتور ایجاد میشد، بر اساسی که هر روغنی یه فیلمی داره. حالا درچه به مقداری فیلم روغنش بیشتره، بین 5 تا 20 میکرون فاصله میندازه بین قطعات. حالا اگه من روغن روونتر استفاده میکردم صدای موتور زیاد میشد و مشتری میرفت و برمیگشت. پس ماشینایی که روغنشون از اول مثلا درچل استفاده شده، شما همون درچل بریزید، دیگه گرید روغنتون رو تغییر ندید، نکنید 5 یا 5 سی. این باعث میشه که مشتری ناراضی بشه. دمتم گرم. Mobile sounds the best.